Have you ever had a dream that you could do so you want him to do you so much you could do anything. ای بابا خفه تو رو خدا بسه بریم جلو ما رو نبر خفه بابا خفه جوک نگو بسه برو ما رو دیگه نخندون بابا خفه امثال تو همیشه نقشاشون کم رنگ بود بابا خفه میشه یا که یه جا باید از کندندون کدومشون بابا ملته به پا پرم نخوره به پرد گره که داستانش تنه داره برسه بیخ بریدم تو رو حکم اگه بشه دل اون رو سگ و منو ندیدی دفعه بعدم میگن یکی مصدوم داد نکته رو بگی بعدم رای داشتی یا برو بگو که بخوری نری زندون باز اون ور بودو برو از اون ده باتی اونا که قانونو نشکونده چه؟ پول تا میزد خونده تخماشون همیشه تو گلو چسبونده است میشن هر روزم ارزون تر احمقا همیشه دنبال پس مونده مهمی براشون ته بازی چی میبرم فقط میخوام برسم به ته زودتر ای بابا خفه تو رو خدا بسه بری جلو ما رو نبر بابا خفه جوک نگو بسه برو ما رو دیگه نخندون بابا خفه امثال تو همیشه نقشاشون کم رنگ بود بابا خفه میشی یا که یه جا باید از کندندون میگی جنگ سر عقیده است این خب داستان همیشه است تو الگوتر روی اکتای بقیه است و منفلی نقش به یه خلقه یه پدیده است برا تو تلخ میشه حقیقت من نه حتی اگه زخم بخوام بگیرم شیرین تره هم و لب دافی کنارت حرفام فقط همین وحشی ها میگیرم بود فرار بود کلان سری بعدم پاسکاری میشی زیری من رو برادرام بود جیمی تو خود چینی این فاز تو رو 10 سال پیش داشتیم و حالا اینی کارپاره میگه قلمه برو بینی ما تازه 2 روزه با سب توی سر و شیبیم تونگه که اصلا جای تونی انقدی موندم که داره به حال میده آب شیرین بابا خفه بابا خفه بابا خفه میشی یا که یه جا باید از کندندون بابا خفه بابا خفه جوک نگو بزه برو ما رو دیگه نخندون قضیه رو دیگه لاش نرو فایده کیش بدی میشی مات ساخه مابله داستان ما رو داشته پیشاهده دنبال اینی مثل خاک ما رو را بده بریم توی دلش سیسا ولی فرش به پر نکن جلو ما و کنو بده برشه کم و بیشا ما رو میداری و شده داستان پیر زن خونه خالی میشکنی بابا نه جلو تصویر رخو بگیر اون دونه های تصویر دودمان تا به فقط با یه تصمیم به ولا که جدی هم اینا دیگه لفظیم وقت شهر را نیستی که اما من هستم اینو پلیس میگه هر بارم تو کیس میده میدونن که تشم بازی با ما میسچیده خود مافیا قدیمی شاکی ها زیادن و قاضی ها صمیمی چیه مثل که تو این فادی ها غریبی بیت شاهکار پول دست ساز علیبی علیبی اینای بابا و اندری بازو بچه پایینم نگه خودت زیته کنی اینجا ما یه عمر خودمون گوته بازیم داشت خودشون بقشم حتی درزه ما فقط تو آهنگم نیست مثل خیلی آجی نیازی نیست به کسی کسخول توی تفسیرامون نزدیکارون رژه های تو خیابون چطور من کس بریم از زیر قانونم و کسخولا مفخور و چنجا با کس دلار رنگ بایسای جلوش مسیر رو صبح که پا میشم اول میچاقم هیزو رو لبا میذارم سیگار یا لب زیدو پیاده راه میرم نمیشم سوار بنزو نمیزنم تریپ بگ با کلاه و انوای تو بارتی یا نمیدم غیر توی کمر تریپم اینه سیگار روی لبم دوتا داف
توی بغل دو لیوان عرق، یه رولو بپیچیم و بعد بریم رو تق. مشی اینجا همه باید غمه ها تو دست دشمن و دست به خوایم، میزنیم ضربات با ریتم آهنگ، زیر پام له میشی بخوا چپشی با من. اینجا داشی نمیدیم لفته تا ته خط میریم بینیم چی میشه اندش. دوباره اومدم با تالوس سایلنس که هرکی جلومون سبشو بدیم و جره. توی تفسیرامون از کارم رژگوی تو خیابون چه تو من کسپریم، از زیر قانونم و کسخلام و فخور و چنجا با خود دلا رنگ بایسای جلوش هستی رو دو. توی تفسیرامون از کارم رژگوی تو خیابون چه تو من کسپریم، از زیر قانونم و کسخلام و فخور و چنجا با خود دلا رنگ بایسای جلوش هستی رو دو. نوشتم از سر شب با یه قلم دستم، اون قدی زدم قدم ترسم ریخ نیست شده واسه کارای بقیه اشکال با پارازیت ماور طبیعه، چون واسه خودم دارم فن تو هیپ هاپ پک بید بالو انده جین واه انگار همش خواب بود پسر با استرس نشست سنگش به سر، چون حرفه داریم تو شب بیداری انگار پیون خورده با لب سیگاری او خر شدنی هم عدی داره داشت باشی تموم ممومه باید غم بذاری جاش مرد تا جایی به جنگ که بگم برده روحی بیدار داریم و با یه جسم مرده دلاش رو یه دورمونم زخمی کردم وقتی برمیگردم خنجر پشتم یه سفیرامون از کارون رژگوی تو خیابون چه تو من کسپریم، از زیر قانونم و کسخلام و فخور و چنجا با خود دلا رنگ بایسای جلوش هستی رو دو. توی تفسیرامون از کارون رژگوی تو خیابون چه تو من کسپریم، از زیر قانونم و کسخلام و فخور و چنجا با خود دلا رنگ بایسای جلوش هستی رو دو. همه کلا بالا پای میره منم چت زدم و مخم درگیره از بس زدم که فقط رد میده دیگه نمیکشم چون مغزم انگیده. بابی بیا جلو یه کام دیگه هست بیا بده بهم میخوام بکشم. ما از سر نظر که فکر کنی لشیم و امکان نداره چت خونه نریم پس بذار واسه ادامه کارا بیتو روی موزیک فاز بگیریم بره بالا ولوم بد منم افشم تو مسیر افق مثل فیلمای سینمایی حرکت به جلو. خیلی جالبه که ما شدیم وارث رپ و بهمون پا میده تا وقتی هستیم صاحب سبک و تکسام هم را میره رو بیتو شده حافظ دلی تو همه مغزو هم پلی یا تهدید باسینیو رو بیت سفید عجایب شر آزاد شدم خوشحالم ننه ایشالله آزادی قسمت همه آزاد شدم چشمامون تره ایشالله بیرون دنیا بهتره آزاد شدم بیا بغلم همه جلو رفتن و من همه عقبم آزاد شدم بگو به منم من تو حبس بودم و بیخبرم عجبم داستان شده همه تو غمن چرا لنگ و باچه های همه رو همن لنه خاک تو سرم ناموسم بریزا به پاک رو دستم آزاد شدم بده ببینم همه سرا خمه مگه تو این تلفنات چی میدن این یابوها چی میگن مردم گشنن مگه اینا کجا چریدن بچه معروفام همه جمیلن فرهنگ چیه معلوم نی کجا چپیدن اینا چی میگن لاتا چرا فیلم میگیرن چرا خست جنگ و تو جیب میگیرن عجایب شهر عرازل بخت در بابای شهر نوکران تخت شما ها به دست باید سیر کنیم گشنه ها رو سر عجایب شهر عرازل بخت در بابای شهر نوکران تخت شما ها به دست باید سیر کنیم گشنه ها رو سر امو لوک کردم امو چه خبر امو دیروز اومدم و پر درد سرم امو راه داره بکشه دست به سرم امو میگن همه لوکس شدن بالاها توپ شدن روغن نون شدن بقیه سوخ شدن کور شدن ویلاها دوب بوده میگن روال سوپ شده امو میگن خانوما سانتالن مانتالن خونه یه لاش خورا شک میرم میفروشم میخرن امو میگن گرون شده نخرم میخرم بدترم میبرن هیچ کسم مرد نزد امو پدرها در همن امو جلو خونواده هاشونم شرمندن امو گشنه ها نزدیکن انجمن ها واسه گربه هاشون نزد میدن امو گشنه ها پشت میدن لخ میشن هل میدن لبس میرن امو رفیقام بیکارم بیمارن جزامی چی دارم امو دیروز از حبس اومدم حبس نفس اومدم امو بکشه دست به سرم میخوام برگردم دردت به سرم عجایب شهر عرازل بخت در بابای شهر نوکرای تخت شما ها به دست باید سیر کنیم گشنه ها رو سر عجایب شهر عرازل بخت در بابای شهر نوکرای تخت شما ها به دست باید سیر کنیم گشنه ها رو سر عجایب شهر
فجایشه داداشا ایشالله آزادی همتون. من قول دادم که اگه رفتم دستپر باشه، بگم از زندونیا سخت، حال و هوای هم سلولیام قطع، همه کف بخششه. هر دوشنبه دلگر میشه، چهارشنبه ها سرد میشه، کی میدونه جمعه چقدر دلتنگ میشه. با یه ایشالله آزادیت دعا میکرد، داد میزد، داستان میگفت، محل میرفت، میخندید، درد میزد، ولی تش با گریه دلش بدلک میزد. همه کف بخششن، نشه یه روز نبخشیده شه تو این دل سنگین شب، نشه شاکیا واسه جبران ترغیب بشن، نشه خدا زد به نام بخشنده حق، تش نزا داستان شد تلخ. میدونم خیلی سخته ولی به مولا همه کف بخششه. ببین روچه خنده داره، تشم میری رد کارت، مبهمه معماه، پیچیدگیش میکنه لط و پارت، سر سخته بی رحمه، فریبنده است خوش خط و خاله، اما وسیعه و بی سقفه. اگه بیرون بیای از حساره، چه تو فقر مطلق، چه شهر و مالک، چه بی خدا، چه معتقد به خالق، چه شبیه عامه تو فهم غالب، چه منحصر به فرد و جالب، چه بالغ، چه نادون، چه عالم. میمیری هم خودت هم بستگانت، مامانت، بابات، هر کی که باهات، عشق دوستت، کس و کارت. ای وای از جلو از دور، یکی با حرف بزن پر منظور، با ما با شاقی خود راوی خود، برو محکم و مغرور، از زیر ریشه بده اگه میبرن تو رو از رو، خارج مد مرسوم و زندگی معمول، خیره شو توی خورشید بگی تاریکی از نور، بشنو امن بیرخ، بشنو امن محجور، یک مجنون آزاد بهتر از 100 عاقل مجبور. آزادی تو نفروش، آزادی تو نفروش، آزادی تو نفروش، نه به قیمت چهره، نه قیمت خون، نگیر از کسی دیگه دستور. خب ببین میمیری زود. خب یه جوری زندگی کن انگار قرار نی ببینی طلوع بعد، و ببین چی میکنه حالتو خوب، ها بکن اون کارو. میمیری زود. ببین میمیری